Hello. سلام. Today with Jesus we are in Luke chapter 9. داستان زندگی عیسی رو داریم ادامه میدیم و امروز قراره در انجیل لوقا باشیم باب 9 صفحه 1349. And we join him as he starts to really focus his attention on the last part of his ministry. قراره همون بخشی رو که عیسی داره از این به بعد بیشتر از هر چیزی متمرکز میشه بر بخش جدید مأموریتش بخونیم و ادامه بدیم. And as we said in the last video, at this point in the story we are 6 months before his crucifixion. هفته گذشته تو ویدئوی آخر گفتیم که این قسمتی که الان داریم میخونیم 6 ماه قبل از به صلیب کشیده شدنش هستش. So let's first of all read Luke chapter 9 and verse 51. بیاین لوقا باب 9 آیه 51 رو بخونیم. چون زمان صعود عیسی به آسمان نزدیک میشد با عزمی راسخ رو به سوی اورشلیم نهاد. So as we saw in the last video, he's making a journey up to Jerusalem for the Feast of Tabernacles. توی ویدئوی قبلی با هم دیدیم که عیسی داشت میرفت سمت اورشلیم برای عید خیمه ها. And in the next couple of videos, we'll see that trip when he went there. و توی ویدئوهای آتی تو چند ویدئوی آتی با هم میبینیم که سفری رو که به سمت اون محل میره و چه اتفاقاتی پیش میاد. But when Luke starts to talk about him going to Jerusalem here, he's not just talking about this one visit. وقتی اینجا لوقا داره در رابطه با رفتن عیسی به این مکان صحبت میکنه به سمت اورشلیم، فقط منظورش همین یک سفر و این یک دیدار نیستش. He's talking about a change in focus of Jesus. بلکه داره در رابطه با یک تغییری در این بخش از مأموریت عیسی که از این به بعد قراره عیسی برای یه چیز دیگه ای متمرکز بشه صحبت میکنه. And you can see that the way he talks about it. که اگر ببینیم چه جوری در مورد این قضیه صحبت کرده متوجه این قضیه میشیم. We read in verse 51, it said, as the time started to approach for him to be taken to heaven. توی آیه 51 اولش اینطور شروع کرده گفته که چون زمان صعود عیسی به آسمان نزدیک میشد. And that's still 6 months away before his death, resurrection and ascension. و میدونیم که هنوز 6 ماه مونده تا عیسی مرگش، رستاخیزش و بعد صعودش به عرش اتفاق بیفته. But it's showing that in Jesus' mind, his focus is now on that 6 months away. و اینجوری با این زبان داره نشون میده که از اینجا به بعد توی این 6 ماه اخیر عیسی دیگه قراره تمرکز کنه بر این بخش، بر اورشلیم. And you see, it also says he firmly set out for Jerusalem. و حتی نوشته که با عزم راسخی به سمت اورشلیم رفت. Now in Luke's gospel, as we'll read as we go on, he doesn't just go to Jerusalem, he starts traveling around lots of places. توی انجیل لوقا وقتی در مورد این واقعه میخونیم اینطور نیستش که ببینیم فقط داره به اورشلیم میره، به خیلی از مناطق اطراف اورشلیم هم سفر کرد. But Luke keeps using the phrase around these journeys as he was on his way to Jerusalem. ولی انجیل لوقا اومده از این عبارت استفاده کرده و داره اینجوری تاکید میکنه که عیسی مسیر خودش رو به سمت اورشلیم داره میره. این هدف نهاییش الان. So in the language of Luke's gospel, when he talks about Jesus going to Jerusalem, he's not meaning literally the journey he's going to make right now. پس در زبان انجیل لوقا زبانی که استفاده کرده و از عبارت رفتن عیسی به سمت اورشلیم صحبت کرده منظورش فقط یک سفر خاص به خود اورشلیم نیستش. He's saying that from now on, in these last 6 months, everywhere Jesus goes, the main end goal, it's all to do with his mission to die in Jerusalem. منظورش اینه که از این به بعد هر کاری که عیسی میکنه و هر جایی که عیسی میره هدف نهایی و اصلیش رفتن به سمت مرگش در اورشلیم هستش. And from this point on, we start to see Jesus spend a lot more time in Jerusalem and the surrounding areas. و از اینجا به بعدشه که میبینیم عیسی مسیح بیشتر از هر چیزی توی اورشلیم و نواحی اطرافش وقت میگذرونه. He starts to argue a lot more with the religious leaders in Jerusalem. و حتی بیشتر از هر زمان دیگه‌ای با اون رهبرهای مذهبی که در اورشلیم بودن بحث میکنه. And he starts giving much more stern warnings about what will happen to them if they don't repent. و از اینجا به بعده که بیشتر و بیشتر بهشون هشدارهای جدی میده در رابطه با اینکه اگر توبه نکنن چه اتفاقی براشون میفته.
And he starts trying to prepare his disciples for when he will no longer be with them. و از اینجا به بعده که حتی شاگردهاش رو آماده زمان رفتنش میکنه که آماده باشن وقتی عیسی نیست پیششون چه کارهای انجام بدن. So from this point on, whatever Jesus is doing, in his mind, he's just focusing on getting prepared for his death. پس از اینجا به بعد هر کاری که عیسی میکنه چیزی که همش تو فکرشه مرگش هست و اینکه خودش رو برای اون لحظه مرگش آماده کنه. And now let's read about the first part on that journey. حالا بیاین در رابطه با اون قسمت اول از این سفرش به اون سمت بخونیم. Verse 52. آیه 52. پس پیشاپیش خود فرستادگانی اعزام داشت که به یکی از دهکده های سامریان رفتند تا برای او تدارک ببینند. So, the way he's going to Jerusalem, they go through this area called Samaria. وقتی که میخوان به سمت اورشلیم برن از محلی به اسم سامریه باید رد بشن. Samaritans hated the Jews and the Jews hated the Samaritans. آدمایی که اونجا زندگی میکردن سامری یا سامریان خونده میشدن. سامریان از یهودی ها متنفر بودن، یهودی ها هم از سامری ها متنفر بودن. And on the journey, Jesus sends some messengers to say, can we stay in this village on our journey? Can you prepare a place for us? توی مسیر عیسی یک سری آدم ها رو پیش روی خودش میفرسته و بهشون میگه که میتونیم توی این مسیر اینجا بمونیم و امکان موندن در اینجا وجود داره یا نه. But he didn't get a good reception. ولی خب جواب درستی، پاسخ درستی ازشون نگرفت. Verse 53. آیه 53 رو ببینیم. اما مردم آنجا او را نپذیرفتند زیرا عازم اورشلیم بود. So they knew he was Jewish, they saw he was going to Jerusalem and they said, no, you're not welcome. پس اونها میدونستن که عیسی یک یهودیه و قراره به سمت اورشلیم بره، واسه همین قبولش نکردن اونجا. Of course, this was an insult, this wasn't good hospitality. مطمئناً این رفتارشون یک جورایی مثل یک بی احترامی بود و این مهمان نوازی به حساب نمی اومد. And they were not welcoming the Son of God. و اونها در حقیقت با این کار فرزند خدا رو قبول نکرده بودن. So it was disrespectful. پس یه جورایی بی احترامی بود. But look at the response from two of Jesus' disciples. حالا بیایم ببینیم که عکس العمل و پاسخ دو تا از شاگردای مسیح چی بوده. Verse 54. آیه 54. چون شاگردان او یعقوب و یوحنا این را دیدند گفتند ای سرور ما آیا می‌خواهی بگوییم آتش از آسمان نازل شود و همه آنان را نابود کند؟ Wow, what an overreaction. چقدر عکس العملشون بیش از اندازه بود. They say, well, they've rejected you, Jesus. Should we burn them up? به عیسی میگن که این آدم‌ها تو رو رد کردن، بریم اونها رو به آتش بکشیم. Now, what's in their mind is something that happened in the Old Testament. چیزی که تو ذهنشون بود و با توجه به اون این حرفو زدن بر مبنای واقعی تو عهد عتیق بوده. The prophet Elijah was being chased by wicked soldiers sent from the wicked king. در عهد عتیق ایلیای نبی توسط یک سری سربازان شریری که توسط یک پادشاه شریری فرستاده شده بودن محاصره شده بود. Elijah was trying to teach the people at that time the way of God properly. ایلیای نبی اون موقع داشت تلاش میکرد که راه درست خدا رو به مردم آموزش بده. But the king and the people were corrupt and they tried to kill Elijah. ولی خب پادشاه و آدمای اونجا انقدر شریر بودن که تلاش کردن که میخواستن تلاش کنن بکشن ایلیای نبی رو. And Elijah asked for help just when he was about to be captured by some soldiers sent to capture him. و دقیقاً نزدیک بود که سربازان اون ارتش بیان و ایلیا رو بگیرن. اون موقع بود که ایلیا از خدا درخواست کمک میکنه. And God sent down fire to kill the soldiers so they couldn't get him and take him to be executed. کاری هم که خدا میکنه آتش از آسمان میفرسته تا اونها کشته بشن، سوخته بشن و نتونن ایلیای نبی رو اذیت کنن. That's what James and John are thinking of. اینجا یعقوب و یوحنا وقتی این حرفو زدن داشتن به چنین چیزی فکر میکردن. But how different is this? ولی چقدر این قضیه متفاوته. In the Old Testament, Elijah was about to be killed and God helped him to stop him being killed by wicked people. تو عهد عتیق ایلیا نزدیک بود که کشته بشه و خدا کمکش کرد. یعنی این آتش رو فرستاد که اون آدم‌های شریر کشته بشن که نبی خدا زنده بمونه.
Jesus wasn't under any threat here. He'd just been disrespected. ولی اینجا عیسی هیچ خطری تهدیدش نمیکنه و فقط بهش بی احترامی کردن با این رفتار. So James and John clearly love Jesus and they're very angry that this crowd disrespected him. یعقوب و یوحنا واضحه که خیلی عیسی رو دوست دارن و الان با دیدن چنین رفتاری و بی احترامی که مردم سامری کردن میخوان عکس العمل نشون بدن از عیسی حمایت کنن. But they, because of that, want to judge them and just destroy them straight away. ولی به خاطر این محبت بیش از اندازه‌شون دارن قضاوت میکنن آدم‌های سامری رو و به خاطر قضاوتشون میخوان اونها رو کلاً از بین ببرن و بکشنشون. But Jesus is very angry at what they've said. ولی عیسی خیلی عصبانی شده به خاطر حرفی که اونا زدن. We can read in verse 55 and 56. آیات 55 و 56 رو میخونیم. اما عیسی روی گردانده توبیخشان کرد و گفت شما نمیدانید از کدام روح هستید، زیرا پسر انسان نیامده تا جان مردم را هلاک کند بلکه تا نجات بخشد. سپس به دهکده دیگر رفتند. So Jesus, it says he rebukes them. He tells them they've been bad. پس اینجا گفته که عیسی توبیخشون کرد، بهشون گفت که این حرفشون اشتباه و بده. And he criticizes their attitude, says you don't know what bad attitude you have. و انتقاد کرد از اون رفتار اشتباه و بدشون و بهشون گفتش که شما اصلا نمیدونید که این رفتارتون چقدر بده. He says, I haven't come to destroy people's lives, I've come to save them. و بهشون میگه من که نیومدم زندگی مردم رو ویران کنم، اونها رو هلاک کنم، بلکه اومدم مردم رو نجات بدم. What he's saying is that James and John are letting their passion for Jesus give them bad attitude and bad emotions. چیزی که داره اینجا میگه اینه که یعقوب و یوحنا به خاطر اون اشتیاق زیادی که به مسیح داشتن، این اشتیاق زیادشون و محبت زیادشون باعث شده که رفتار بدی توی این راستا نشون بدن از خودشون. They don't want to give these Samaritans a second chance. حتی نمیخوان به این سامری ها یک شانس دوباره بدن. They've made their mistake, no more chances, kill them. دیدن یک بار اینها یه اشتباهی کردن و دیگه هم اصلا بهشون هیچ شانسی نمیدن، میگن اشتباه کردیم پس باید کشته بشن. This is very wrong. این رفتار واقعا اشتباهه. And you know, a few years later, many Samaritan villages converted to follow Jesus. و آیا میدونید که چند سال بعد از این قضیه خیلی از سامری ها تغییر کردن و به سمت مسیح اومدن و مسیحی شدن؟ We read in the book of Acts that the gospel was preached in Samaria and many people believed. در کتاب اعمال رسولان میخونیم که انجیل مسیح در منطقه سامری ها هم بشارت داده شد و خیلی از سامری ها ایمان آوردن. Some of the people that became faithful followers of Jesus may have been the same ones that James and John wanted to burn up. خیلی از اون آدم‌های سامری‌هایی که بعدها ایمان آوردن شاید جزء این آدم‌هایی بودن که اینجا یعقوب و یوحنا می‌خواستن اونها رو با آتش هلاکشون کنن. And it's showing there's a real important lesson for us. پس اینجا داره به ما نشون میده که یه درس واقعاً مهمی اینجا وجود داره. Maybe sometimes when we see people reject God and reject Jesus, it annoys us. شاید بعضی وقتا با دیدن یه سری از آدم‌هایی که عیسی و خدا رو رد میکنن و نمیپذیرن ما بخوایم عصبانی بشیم یا اذیت بشیم. If we love God and Jesus and their principles, it will hurt us when people maybe mock them or reject them. وقتی خدا و عیسی رو دوست داشته باشیم و قوانین اونها رو و خواسته های اونها رو با جون و دل دنبال کنیم، از اون طرف ببینیم یه نفر دیگه ای میاد عیسی و خدا رو مسخره میکنه، اونها رو قبول نمیکنه، چنین چیزی باعث عصبانیت و ناراحتی ما میشه. Or maybe if we see people act in a way which is very much against God and Jesus. یا حتی وقتایی که میبینیم یه سری ها رفتارهایی نشون میدن که مخالف با اون چیزیه که عیسی و خدا میخوان. Now maybe we don't pray to God to burn them up. شاید ماها تو دلمون از دعا نکنیم و از خدا نخوایم که اونها رو بسوزونه و از بین ببره. But maybe we think, well, I can't be bothered with them. I'm not going to talk to them. I'm not going to tell them about the gospel. ولی با خودمون میگیم که خب میخیالشون میشم، نمیخوام اصلا دیگه سمت چنین آدمی برم، نمیخوام تلاش کنم کتاب مقدس و انجیل رو بهشون بشارت بدم. I'm not going to give them a chance. نمیخوام بهشون اصلا یه شانس بدم. If we do that, we're being just like James and John. اگر حتی اینطور هم رفتار کنیم دقیقاً داریم مثل یعقوب و یوحنا رفتار میکنیم. Jesus doesn't like that. و عیسی چنین چیزی رو دوست نداره. He wants us to keep going and try and
preach to everyone, عیسی از ما میخواد که همیشه ادامه بدیم و به همه بشارت بدیم. no matter where they're from, فرقی نمیکنه اون آدم‌ها از کجان. because we never know who might listen and come to Jesus. چون ما که هیچ وقت نمیدونیم که چه کسی به حرفای ماها در رابطه با عیسی گوش میده و به سمت عیسی میاد و قبولش میکنه. And that's where we'll leave the story for today. داستان رو فعلا تا همینجا به اتمام میرسونیم. But even when Jesus is very focused on his death, even when he knows he's going to be killed by people, he's still full of mercy. ولی با وجود این که میدونیم عیسی از اینجا به بعد دیگه داره تمرکز میکنه بر آماده کردن خودش و شاگرداش برای مرگ عیسی، ولی باز هم پر از رحمت و مهربانیه. And he won't accept his disciples being judgmental and wanting to just get rid of people. و قبول نمیکنه که شاگرداش بخوان قضاوت کنن و همینقدر راحت به دیگران شانس ندن و بخوان اونها رو از بین ببرن. So let's be more like how Jesus wants us to be. پس بیاین بیشتر شبیه اون چیزی بشیم که عیسی ازمون میخواد. Thank you. مرسی.